بعد یه فکر بگم فکر رفتم چیزه منم نگاش کنم چه خوشگل شده شاید جوگر شده شکر شاختم بازی بالا گرفته باید فیلم بگیم اینه باید ثبت بشه من دست بده مساوی تموم کنیم چند تا داری؟ نه با بشمار بیا من کمتر 2 تا 5 تا 4 9 تا خب من تو نمیتونی رد کنم من میتونم این چیه؟ این چیه همین استهتار کرده بود